F38, let's hit the road. Pack your dreams, lighten the load. Tear into wherever life in tow. Force F38. سلام، من احمد خدایری هستم. با اسم تو این کمپر روی اینستاگرام و یوتیوب میتونید کارهای منو ببینید. کاری که الان میخوام معرفی کنم به شما یکی از فورس‌های مجموعمون هست که جدیداً داریم اتاق سازی و تجهیزش رو انجام میدیم. با ما باشید ببینیم که چه اتفاقاتی روی این خودروی 2000 سی سی بنزینی ما انجام دادیم. یه چیزایی بگم بپیچیم بریم اون طرف ماشین، بعد بیایم برگردیم بریم بخش داخلی. خود ماشین رو اول برام بگو چی هست؟ فورس F38 ماشینی که تکمیل شده وزنش، یعنی فول وزنش رو 3 تن و 800 در نظر گرفته، یعنی اجازه بارگیری خودرو تا 3 تن و 800 با خود خودرو هستش. بنزینی گروه بهمن اینا رو در واقع داره تولید میکنه، مونتاژی هستش. گازسوزش اخیراً فروشش شروع شده که من نمیپسندم. برای مصرف سفری و اینا هزینه بنزین انقدی حداقل تو ایران یه آپشنی که داریم بنزین هزینهش خیلی بالا نیست، نیازی نیست که با کپسول های گاز فضامون رو از دست بدیم. طراحی داخل خیلی زیبایی داره، تو کامیونت های هم تیپ خودش قشنگترین و راحت ترین اتاق رو داره. فنربندی خیلی نرمی داره این ماشین. از نظر فنربندی وقتی پشت فرمون میشینی شما اصلا با یه وسیله باری روبرو نیستین توی این کار. دیگه از آپشنای بریم توشو ببینیم. بریم. از اون طرف بیا. صندلی فنری قابل تنظیم متناسب وزن راننده است، به این صورت که الان من میشینم این صندلی میره پایین. از این کنار حالا بستگی داره که وزنمون هر چقدر باشه یه قرقره‌ای داره که میتونیم وزنش راننده 80 کیلویی، راننده 90 کیلویی، 100 کیلویی هر چقدر باشه تنظیم کنیم که متناسب وزن اون بازی داشته باشه، اضافه نباشه کم هم نباشه. کروز کنترلر هست روی فرمون. تو این قسمت ما کروز کنترل رو داریم، ولوم و کلا فانکشن فرمون همش فعاله و برای این ماشین خوبه، کامل هستش. کلیدایی که داره برای در واقع این یه ماشین سواری AC ایر کاندیشن، بله حس کامیونت نمیگیرین داخل این ماشین از فرم چیدمان داشبورد. اون چیه؟ اون تاخوگراف مصرفی نداره توی این ماشینا دیگه، ولی نه حالا احتمالاً از اجباراتی که باید روشون باشه سری اولش نداشت روی اینا گذاشتن. دو تا صندلی که شما روش نشستین، صندلی شاگرد پشتیش کامل میخوابه و یه نیم خواب تو همین قسمت به ما میده با این در واقع تشکی که اینجا داره. از این قسمت هم ما برش زدیم به پشت کابین، به توی کمپر راه دادیم از همینجا که یه گذر اضطراری در واقع اینجا داشته باشیم که در صورت نیاز بتونیم از اینجا بریم تو کمپر یا برگردیم بیایم همین قسمت. آینه بغلا گرم کن داره که توی سرمای خیلی شدید، برف شدید باز به کار میاد. توی تونلایی که بعضی جا بخار میگیره آینه ها این اون مسئله رو حل کرده. نورای جلو قابل تنظیم، ارتفاعش بالا پایین میشه. اتو لایت داره ماشین، میتونین چراغش رو حالت اتو بذارین که خودش روشن خاموش میشه هر جا تاریک شد. و همین یه رانندگی خیلی نرم با تنظیم فرمون و اینا که روی این ماشین در نظر گرفته خودروساز. کیفیت متریال تو مایه‌های مثلا پراید 111 یا حتی پایین‌تره. جنس اینجاها، حالا اینجا خوبه ولی این وسط زیاد جالب از 111 بهتره. چون 111 داشتی 111 قبول من می‌کنم. تسلط دارم. نه بد نیست. ببین برای یه کامیونت حالا خواستی میریم کامیونت دیگه هم داریم مال شرکت‌های دیگه، نمیشه اصلا باهاشون مقایسه کرد. یعنی این بهترینه به این نظر بهترینه. قیمتش چقدر امروز هولوش 1600. چند روز مونده به شب یلدا؟ چند روز مونده به شب یلدا. بله. بریم عقب ببینیم. بریم ببینیم داخل کمپر. کلیت کارهایی که روی این ماشین انجام شده رو توی دو بخش بیرونی و داخلی براتون توضیح میدم. یه قسمت تجهیزاتی که روی در واقع کله این کامیونت نصب شده شامل باربند و گارد شاخه پرونی که اینجا داریم. خب ارتفاع ماشین زیاده نسبتاً، تو جنگل و اینا به شاخه احتمال گیر کردن داره. این محافظ رو ما براش یه پارچه با باربند در نظر گرفتیم. این پایین هم سوراخ‌کاری و اینا نداره، نصب روی خود باربند هست. یه قسمت اینجا حدود 1 متر فضای بار این بالا ما در نظر گرفتیم پشت این لایت باری که داریم.
حدود 30 سانت 35 سانت انتهاش به اندازه عرض ماشین یه مخزن آب رزرو در نظر گرفتیم. میدونم که اون بالا جای خوبی برای آب نیست، مخزن داره ماشین زیرش حدود 150 لیتر. این مخزن رو ما میذاریم و تاکید میکنیم که توی آخرین لوکیشن، توی آخرین نقطه رسیدن به لوکیشن، اگه روستایی بود، چشمه بود، آخرین جایی که به آب دسترسی داشتن، اینو پر کنن که حدود 120 لیتر آب اضافه توی کمپ داشته باشن. برای حرکت توی جاده توصیه اصلا نمیشه، نباشد بهتره. یه نردبون اینجا ما در نظر گرفتیم برای دسترسی به همین در واقع تأسیسات و اون باربند. پله ها رو لب شما دونه دونه شاخدار در نظر گرفتیم که پا سر نخوره از روش. اینا جزئیاتی هست که در واقع توی این نردبون کار شده. شاید بپرسید چرا تاج نیومدیم روی این ماشین، این قسمت خواب مثلا روی اینجا نیاوردیم؟ کله این کامیونت بلند میشه مثل تریلیایی که احتمالاً دیده باشیم برای دسترسی به موتور. اینجوری باز میشه که به موتور دسترسی پیدا. بله، بعد دسترسی به موتورش از اینجاست و اینو ما برش دادیم. با اینکه اتاق باز بسته میشه، راه داره به داخل کمپر و نیاز به هیچ کار اضافی شما ندارین. باز میکنیم، میبندیم و آب بند هست. اون قسمت برش خورده. قسمت بعدی اتاق کمپر هست. اتاق خالی این با این متریالی که ما داریم و وارداتی هست، فقط اتاق خالیش 450 کیلوه. اتاق کامل این باکس خالی اتاق 450 کیلوه. بعد میاد روش اضافه میشه، حالا این پله اضافه میشه، سایبون اضافه میشه و بقیه چیزهایی که نصب میشه روش میاد به این کار اضافه میشه. نهایتا وزن این خودرو موقع تحویل به مشتری حدود 2 تن 750 هستش. حالا یه خورده حالا بالا پایین بشه دیگه روی لوازمی هست که 2 تن 750 با خود ماشین، با خود ماشین کامپلت، یعنی که شما اجازه داری یه تن و 50 کیلو اجازه داری هنوز روی ماشین اساس شما اضافه کنی تا برسی به سقف مجاز بار. ولی خب مثلا پلیس تو راه نگرد داره بگه برو باسکول کنه مشکلی نداری. ولی اصلا ما با پلیس هم این قسمتش رو اصلا قبل از این ما برای خودمون ماشین سبکتر باشه، ایمنیش بیشتر، رانندگیش راحت‌تر، کلا گیر کردن ماشین کمتر و همه این مسائل رو در واقع این وزن سبک برامون داره. استهلاک ماشین هم نهایتاً میاد پایین‌تر. سایبون داریم بالا، یه سایبون 3 متری هست. طول اتاق 3.40 هست روی این. باز ما اینو از این قسمت که انتهای شاسی خودروه حدود 40 سانت رفتیم عقب، بیشتر نرفتیم که از عدد قانونیش بیرون نزنه. میشده که بزرگتر هم بشه، یعنی اگر میخواستیم درست کنیم میشد، ولی نکردیم که از عدد قانونی بیرون نزنه. یا این باکس ها رو که به این فرم در آوردیم توی شیب ها، ناهمواری ها جوری کردیم که دستتون بسته نباشه برای رسیدن به لوکیشن های، نمیگم آفرود سنگین. ما خب تو ایران کمپ سایت های تعریف شده اسفالت تخت نداریم و معمولا جایی میخوایم کمپ کنیم ته راهمون قطعا به یه خاکی و یه ذره ناهمواری میخوریم دیگه. گیر این یه تیکه نباشیم که آقا پشت ماشینم سپرش گرفت فلانجا میخواستم فلان خاکی رو رد کنم. این شیب رو هم برای اون دادیم. این باکس کوچیک‌تر ولی به نظر من کارآمدتر شده. توی این قسمت ما ورودی برق کمپر رو داریم که از اینجا برق رو به کمپر میدیم، باتری ها شارژ میشه و سایر وسایل مثل کولر و اینا که احیانا اگر جای برق دسترسی داشته باشیم مستقیم از برق بیرون میتونیم استفاده کنیم. کیت بعدیمون این قسمت هست. پرکن مخزن آب رو داریم، فندکی 12 ولت رو داریم اینجا، قایق بادی، هر وسیله‌ای که با فندکی باشه بتونه در واقع نیاز باشه از همینجا میتونیم برق برداریم. برق 220 ولت اینجا میتونیم برداشت کنیم. خروجی آب، خروجی گاز. بیرون یه موقع باربیکیو می‌خوایم بذاریم با سوکت میزنیم بیرون. خروجی آب داغ و آب نه یکیش آبه، یکیش برای گازه که بیرون میتونیم باربیکیو سوکتی داشته باشیم که بیرون بذاریم و گازی استفاده بکنیم. اینا از این قسمت عبور می‌کنیم. از همونجا هم آب پر میشه. از همونجا هم آب پر میشه. برداشت آب هم داریم، برداشت گاز هم هست و برق 220 ولت، برق 12 ولت. این قسمتی که الان ما بهش دسترسی داریم، تخت خوابی که داخل هست تو این فضاست و اینا زیر تخت خوابی هستن که میریم بعداً داخل میبینیم. این قسمت انبارمونه. انبار میشه بله. این قسمت ما یه سینک و گاز داریم به این صورت. اجاق گاز سینک تو این قسمت برای استفاده اوتدور هستش که خیلی وقتا من خودم اینجوری مدلم که تو کمپ که هستیم دوست ندارم تو ماشین برام پخت و پس کنم به شرط اینکه مزاحمت هوایی نداشته باشیم. بله کمپ میریم که بیرون باشیم. اومدیم خودتون رو ببینیم همش تو آشپزخونه این
نشه، بیرون پخت و پزمون انجام بدیم. این اجاق گازمون، این در رو دوباره میتونیم باز کنیم. کپسول گازمون هست برای در واقع همین سیستم و اجاق گاز داخل. مخزن سوخت گازوئیلمون از همینجا میتونه شارژ بشه و بخش تاسیسات برقمون هم تو همین قسمت ما در نظر گرفتیم. بخاری درجا رو میبینم، بخاری درجا هستش که اینا همه رو میریم داخل میبینیمشون. خیلی هم عالی. اونم قطع کنه برقه. اینم قطع کنه برق اصلی که کمپر رو موقعی که کار نداشتیم قطع کنه میزنیم و کل برق از سیستممون جدا میشه. تو قسمت پشتی ماشین یه باکس داریم. این باکس برای لوازم بیرونی، حالا شامل میتونه لوازم باربیکیو باشه، منقل و زغال و وسایل دیگه، یا صندلی و میز بیرونیمون. کولر رو داریم. یه کولر 9000 اینورتر هستش، مصرفش حدود 2.5 آمپر در 220 ولت هست. کریر دوچرخه است. این قسمت باز میشه، یه 2 تا فک داره اینجا باز میشه، دوچرخه بین این قرار میگیره. سبد داریم این طرف. سبدم حالا تعریفش میتونه این باشه که رفتنی خورده هیزم ما توش میبریم، از کمپ برگشتنی معمولا برای زباله هامون یه جایی نیاز داریم که دوست نداریم توی ماشین توی سبدها بیاریم، همینجا رو میتونیم استفاده بکنیم. متریال هم که همه فلزیه. همش فلزیه. زاپاسبندمون تو این قسمته. از اینجا لولا میشه، این لولاست. اون پیچ باز بشه میاد پایین. این زاپاس اینجوری میاد پایین. تو این ارتفاع ما اینجوری زاپاس رو میتونیم برداریم. 2 تا پیچ از پشت داره، پیچای خودش 4 تا پیچ چرخ هستش که از پشت باز میشه. بعد اون 2 تا پیچ و این پیچ باز بشه و اون طرفی این شکلی میاد پایین. تو این ارتفاع لاستیک ما میتونیم لاستیک رو برداریم، دوباره لاستیک بعدی رو بذاریم جاشو، ببندیم بره بالا. این از قسمت سپر پشتش هم خیلی خوشگله. 2 تا دوربین داره؟ نه، یه دونه است دوربینش. دوربینه چرا کلش به سمت بالا؟ نه، جهتش اینجوری درسته. زاویه داخلیش تو این جهت درست نشون میده. یه انبار دیگه هم اینور داری؟ این ادامه در واقع اون فضایی از زیر تخت هست که اون تاسیسات پشت اون دیوار و اون یخچال هست. اینا رو حالا یخچال میریم از داخل میبینیم که متریالی که احمد آقا واسه اتاق استفاده کرده خیلی متریال جالبیه. این رنگ پذیر هم هست. ببینید سطح مقطعش چه شکلیه. رنگ پذیر هم هست، یعنی هر رنگی بخوایم رنگ دیفالتش این رنگ سفیده. بیرونی ترین لایه‌اش لایه یوویه که به شدت تو تابستون گرما رو نمیذاره جذب بشه، نه اینکه اصلا عایق داشته باشیم نذاره عبور کنه. یه موقع شما علنا با ساختن این اتاق و استفاده از این متریال دیگه عایق کاری هم احتیاج نخواهید. عایق کاری احتیاج نداریم، ولی من خودم توی قسمت مثلا میگم تو قسمت خوابمون که این دیوارا هستن، تو دیوار یه لایه نرم کار میکنم روشو دوباره تو دوزی میکنیم که حس گرمی و نرمی رو توی اون قسمت خواب داشته باشیم. وگرنه برای زمستون عایق باشد بهتر است، برای تابستون اصلا این جنسش یه جوریه که گرما رو پس میزن، نمیذاره جذب بشه. روی ترین لایه‌اش که اون یووی باشه. وقتی رنگش بکنیم اون خاصیت رو دیگه نداریمش، فقط رنگ دلخوامون رو به دست آوردیم، از سفید خارج شدیم و یوویمون رو از دست دادیم. ولی چیزی که من دارم اینجا از نزدیک میبینم خیلی راحت کاور روش میخوابه. اگه کسی بخواد رنگ ماشینش باشه و خوشگلش کنه با کاور راحت کارش انجام میشه. استیکر بهترین حالتی است که روش میشه کار کرد. این قسمت هم که اینم باز کن ببینیم توشو. عین این باکس اون طرف هم بود دیگه. خالیه دیگه، دو تا هرچی باکس. بخوای بله جای وسایله. این قسمت هم که باک ماشین هست. باک اضافه کردی یا باک اضافه نکردم. چند لیتریه باکش؟ باکش 65 لیتره. من خودم سفر ترکیه که رفتم کیلومتر زدم، 500 کیلومتر با این باک من رفتم. 500 کیلومتر 500 رو رد کرد و خاموش شد ماشین. مشخصا می‌خواستم ببینم چقدر راه میره با این مقدار وزن. حدوداً 112 هولوش 11 خودشون گفتن 6 و 7 اینا که نه. همون 11 رو میسوزونه. و بنزین چون مثل گازوئیل نیست که ما بخوایم 200 مثلا 200 لیتر 300 لیتر گازوئیل بذاریم که یه جا گازوئیل گیر نمیاد. شب بنزین همه جا هستش، هر جا پول میدی گازوئیل میدن. من دلیلی ندیدم که بخوام وزن اضافه کنم. و البته که بنزین خطرات اضافه کردن باکش به خاطر بخاراتش خیلی زیاده، ترجیح دادیم فابریک باشه و دست نزنیم بهش. اینم که اینجا می‌بینیم شیلنگ تخلیه، شیر تخلیه است، درسته؟ دستگیره شیر تخلیه است که این دستگیره اینجوری وصل میشه میره به تانک، اونجا در رو میکشه و فاضلابمون تخلیه میشه. این زیر چی داریم؟
مخزن آب هستش، مخزن استیل آبه. این لوله رو در موردش یه توضیح به شما بدم. بریم اون طرف ببینیم ادامه این لوله کجا رفته. این ورم یه دونه تخلیه دیگه هست که احتمالا این تخلیه سیاهه. یکیش سیاه یکیش خاکستری. اون جلویی خاکستریه. سیاه مال دستشویی و پیپیه، خاکستری مال حموم و ظرفشوییه. بقیه همه آبایی که از زیر ماشین میریزه. اینجا یه لوله داریم. این ادامهش از اون طرف مخزن زده بیرون. این لوله اگزوز بخاری درجامونه. بخاری درجا توی یه کمپی یه جایی هستین که شرایط شب انقدر سرده که شما بخاری درجا روشن میکنی، این مخزن آب بیرون یخ خواهد زد. اگه هوا اونقدر سرده از توش رد کرده. اگزوز از توی منبع آب رد شده. اون شبی که اونقدر سرده که بخاری درجا لازم داری، صبح شما شیر آبو باز کنی آب گرمه. یخ نمیزنه. یک آیتم گرمه بدون هزینه اضافی. یعنی آب گرم کن داریم ما جدا روش میتونیم آب رو گرم کنیم، ولی وقتی میشه با یه استفاده بخاری درجه روشن آب هم گرم اون بشه. که روشنه بذار اینم گرم کنه. آره اون که روشنه اینم گرم کنه. گازوئیل اضافه مصرف نمیشه و صبح شما پا میشی با مشکل یخ زدگی مخزن دیگه روبرو نیستین. خیلی عالی. این قسمت بیرونی ماشین. سایبون رو هم که گفتیم. پنل هم بالای ماشین 2 تا پنل 270 هست که میشه 540 وات پنل روی سقف ماشین. نردبون ما داریم. نردبون برای روی سقف همینه. از همینجا در واقع بخوایم بریم بالا به این صورت میریم بالای این سقف. از اینجا هم که میتونیم بریم روی، اگه خواستیم پنل تمیز کنیم یا هر اتفاقی باشه. یا اون بالایی یه دونه فیلمم از پنلا بگیر. این هم 2 تا پنل 270. دوباره توضیحش هم بده. 540 2 تا 270 میشه 540 وات پنل. نیروگاه خورشیدی تو این کمپر. بریم داخل ماشین ببینیم. اینجا یه پله گذاشتن که فکر میکنم آدمای مسن هم حتی میتونن ازش به راحتی استفاده بکنن. این برقی هم داره. من برقیشو رو ماشینای دیگه قبلا گذاشته بودم زیر ماشین، چون گل و شل آب میپاچه. پیچ ماردونا و مکانیزم پله رو معمولاً با دردسر روبرو میکنه. گفت دیدیم آقا نداشته باشه، دستی باشه، اون خرابی ها رو هم نداشته باشیم، ارزون‌تر راحت‌تر. ارزون‌تر که هست داره، ولی اصلا به قیمتش نگاه نکردم که به خاطر ارزونیش. اگر اون خوب بود اونو قطعا میذاشتیم. همچنان که آب گرم کنی که الان روی این ماشین هست نزدیک 60 میلیون تومان شده. اون وقت اسم این ماشین رو من گذاشتم یه پروژه اقتصادی. آب گرم کن نیاز بوده گذاشتم، فلان آیتم نیاز نبوده حذفش کردم. اون چیزی که نیاز بوده رو بهترینشو گذاشتم. در ورودی برهمی هست. برند اروپایی استفاده کردیم. سطل آشغال داره اینجا. این سطل آشغالش جدا میشه، میتونیم بیارین خالیش کنیم. این دوشی هست که بیرون ماشین به اون سوکتایی که صحبتشو کردیم وصل میشه. این در خودش پرده داره، شیشه دوجه داره و یه قفل. تو این حالت قفل میشه از داخل، تو این حالت در بازه. اینجوری هم که میکشیم در رو باز میکنه. دقت کنید دستگیرهاش هم تو 2 تا ارتفاع مختلفه، دستگیره بیرون و دستگیره تو. چون وقتی از تو میخواید باز کنید بالاترید دیگه، ولی وقتی بیرونید دستگیره جلوتر بهتون. بفرمایید بریم تو. هر وقت دیدید کمپری کفش موکته، ابتدا کفشاتون رو در بیارید. از اینجا میگم، بعد یه جابجا میشم این برای میگم. وارد کمپر که میشیم از همین در و مجموعه پشه بندی که روی خود در هست، برای اینکه حالا تو استراحت دیگه هواخور داشته باشیم و پشه خور نداشته باشیم. کنار در اومدم یه دونه کمد کار کردم برای لباسایی که در واقع به صورت ایستاده اینجا ما بتونیم بذاریم. این مشتریمون خواستن که براشون طبقه طبقه کنیم، گفتن من لباس ایستاده ندارم. از متریالتون نور رد میشه. بله. جاهایی که مثل توی کمد برای اینکه خفه نشه هیچی نمیزنیم که داخل کمدها روشن نیاز به چراغ هم نداره. چراغ هم نیاز نداره اون داخل. حالا اون داخل و توی دستشویی هم حتی همین مسئله هست. حالا در باز کردن با چراغ خاموش میبینیم که به چه صورتی هست. بعد توی این قسمت حالا یه مدیا پلیر دم در داریم، سوکت شارژر یو اس بی رو داریم اینجا. شارژر یو اس بی، سیستم صوتی که جایی نصب شده که هم از بیرون قابل شنیدن هم از داخل. دقیقاً. این قسمت جای نشستن
هست. نیمکتایی که زیرش باکسه، حالا توی این باکس خواستن براشون فریزر بذاریم یه دونه اضافه بر یخچالشون، گفتم ما نیاز داریم یخچالمون بیشتر باشه، ولی داخل این باکس ها هر سه قابل استفاده است. این میز میتونه از اینجا جدا بشه، میز برداشته میشه و کل این قسمت تبدیل میشه به فضای خواب. چطوریشو انجام میدیم اینجا رو اجازه بدین توضیحاتشو بدیم. هر وقت خریدی بهتون یاد هر وقت خریدی بهتون یاد میدیم. توضیحاتو بدیم اینجا. می‌خوایم الان بچرخیم آخر سر اینجا رو جای خواب میکنم که ببینیم. تو این قسمت هم که خب جای نشستن هست و پنجره، این پنجره رو ما پنجره کشویی در نظر گرفتیم، بالا پایینی که تو حرکت بتونیم بازش کنیم. پنجره‌های کمپری که لولایی هستن اونا رو تو حرکت نمیشه باز گذاشت. اینو ولی اینجوریه، مثل پنجره قطار. اتوبوسای قطار 302 قدیمی هم اینجوری بود دیگه. البته اون کشویی میرفت کشویی بودن. اینا قطاریه. آره این قطاره. اینا قطاریه. و دزدم فکر نمی‌کنم مثلا کاری باش داشته. البته دزد بخواد بیاد تو که دیگه خیلی اصلا تو نمیاد. این کمپر بیرونش هم لوازم داره. کولر همون کولری که بیرون گفتم 9000 اینورتر هست، هایسنس 2.5 آمپر هم آمپرمتر گذاشتیم روش مصرفش اگه کسی سوال شد براش. خب از این قسمت رد شیم، جامون رو عوض کنیم. من اینجا رو چراغش خاموش کنم اول نور بیرون مشخص باشه. سرویس رو شما بگیر، به خاطر اون دیواری که شما می‌بینید نور داره. خیلی اون جنس بدنه که در واقع ازش نور رد میشه. شما برای دستشویی رفتن نیاز به چراغ نداره اگه روز هوا روشن باشه. و این مثلا خورده ریز عوامل باتری ما رو سیو میکنه. همین که ریز چراغ اینجا نباشه اونجا نباشه کم کنیم. و تو مسئله وزن، حالا من چراغ اینجا رو هم روشن کنم، از نظر وزنی بخوایم صحبت کنیم، این روشویی کل این روشویی حدود 2.5 کیلو هستش. تمام این روشویی با کابینت زیر شد مجموعش یه پکیج خیلی سبکه. این آماده بوده دیگه. این آماده بوده. کجاییه؟ چین، برادران چین. پنجره‌ای هم که براش در نظر گرفتیم توی کمپر بعد از دوش گرفتن معمولا این بوی نمه برای تهویه شدنش کمپر خشک بشه، توش این بوی نمونه هوای چیز نشه، یه پنجره باحال همچین چیزی. الان میبینید دقیقاً که باز کردیم چه هوایی اومد، دقیقاً سریع خشک میشه و جمع و جور میشه، اینجا بوی نم نمیمونه توی سرویس بهداشتی. این به این صورت چراغش خاموش و در بسته. اجاق گاز و سینک رو داریم تو این قسمت. کشوی کابینت رو داریم. چرا این کشوی کابینت که در واقع جای قاشق و بشقاب و یه سری چند تا لیوان اینجا چون دیفالت اینو در نظر گرفتیم. کمپری استفاده بله. یهو 5 میلیون تومان فرقش میشد دیگه. بله تو بیشتر. چون ما گذاشتن فقط تتفورد می‌بندیم، چینی نمی‌بندیم. الان فکر می‌کنم حدود 70 میلیون شده باشه. روی بعضی کارامون هست، حالا اونا رو هم میگیریمشون. این قسمت هم که 2 طبقه هر طرف کابینت داره برای ارتباط به بیرون، ارتباط به برای جای ظرفا. اینا چه خوشگلن. باز برای وزنشون، بحث وزن، این درای آلمانی رو ما برای اینا استفاده کردیم. برند ریهای آلمان، اگه کسی خواست بدونه چیه، برند ریها آلمان، کرکراها که وزن نداره، خیلی کم. این پشت باز پی وی سی ها در اومده اون قسمت هایی که نیاز نداشته و به همین ترتیب همین برای سبک شدن، همش برای سبک، جایی که بوده که نیاز نبوده باشه. دور تا دور همین کابینت تو قسمت خواب خورده و این حالت نیم دایره‌ای که در آوردی خیلی اینجا رو شیک کرده. این مشتریمون بچه داره، من بیام این طرف شما از عقب‌تر باز بگیره دامشو، گفت از تخت بچه‌م میخواد قل نخوره بیفته پایین، نوزاد دارن. یه تیکه براشون اینو گذاشتیم. آفرین. به این صورت که بچه بالا خواب بود، این از بالا خیلی ساده ولی قل خوردن بچه رو نگه میداره. اینم میتونه بره کنار. یخچال رو داریم، کلید بخاری درجا رو داریم، دریچه بخاری درجا و کلیدای پمپ آب و یخچال، کلیدای اصلیشه. تو یخچال ما یه قفل اینجا گذاشتیم براش که درش باز نشه. این داخل یخچال و فریزرش. بخاری درجا همون یه دونه ورودی رو گذاشتی؟ همون دریچه است. بله 5 کیلوواته که اصلا برای این ماشین تو اضافه اصلا خیلی زیاده. خب اینجا رو اگه میشه تختش کنیم ببینیم چجوریه. اینجا هم تختش میکنیم.
میذاریمشون. اینم برای این قسمت. این پشتی هم اینجا نیاز نیست باشه موقع خوابیدن. این هم اینجا. این قسمت هم شد یه فضای خوابی که شب بخیر. پایان ماجرا. خیلی باحال شده. چون هی حذف کردیم پشتی این میشه دوشک اینجوری اینا رو در هم استفاده کردیم. بهت خسته نباشید میگم. سلامت واقعا باشید. قشنگ با فکر و سلیقه و واقعا سعی کردیم کار همونجوری که اجاق گاز رو دیدین اون چیزی که میشده رو ارزون کردیم، اون چیزی هم که نیاز بوده که مثلا میگم آب گرم کنه گازی که مشخصا خطرناک هست رو حذف کردیم. آب گرم کنه 60 میلیون تومان گفتم آقا بذاریم 50 تومان 50 پول عددش یادم نیست حالا. به جز اون هیچ چی به درد نمیخوره. من آب گرم کنه اون هم آب گرم کن دیزل داشتم واقعا معرکه است. آب گرم کنه دیزل خیلی چیزا تو 5 دقیقه آب داغ هر دمایی که بخوای. و راه ورودی رو هم ببینید از اینجا دسترسی به کابین جلو دارین که ایراد بخش بزرگی از کامیونت هایی که کاروان میشن همینی که راه ندارن و دست شما در نکنه. بریم بیرون که فکر نمی‌کنم چیزی از قلم افتاده باشه. راجع به قیمت ها بهمون بگید. یه چیز سقف ماشینم من حالا چراغا رو خاموش بکنم یه چیزایی مشخص میشه. چون پنل بالاش هست این قسمت خواب الان سقفش نور داره. اگه اینجا پنل نداره مشخص شد اون قسمت پنل نیست. بفرمایید. ولی اگه تو روز بخوای بخوابی تاریک نیست دیگه. بعد چشمم بزن. خیلی باحاله. پنجره‌ای که شیشه‌ایه رو من توی ایران ندیده بودم. آمریکایی‌ها همه کمپراشون این چیزها این پنجره کمپریه. اینا رو ما هر جایی حسب یه سری مسائلی دیدم اگر شیشه‌ای بهتره شیشه‌ای گذاشتم، کمپری بهتره کمپری گذاشتم. جداره بیرون شیشه است، جداره داخلش پلاستیکه؟ نه. چجوریه؟ این کامل چیزه. پلاستیکه؟ این کامل پلاستیکه ولی فرم بیرونش همونجوری که دیدی احساس کردی شیشه تخت بیرونش تخت این شرکتشون اینجوری تولید میکنه. آها ولی شیشه نیست. این یه شرکت این شرکت جاروپ اینا رو من ترکیه میرفتم اونجا دیدم که البته الانم تو ایران هم آوردن این مدل پنجره فلت رو. جالبه. این اون مهدبش به داخلشه. اون چیزی که اون توی اون یکی مدل پنجره ها به بیرون. احمد آقا چقدر طول کشید اینو بسازی؟ اینا رو الان ما 2 ماهه داریم میسازیم. یعنی 60 روز کاری؟ 0 تا 100ش. قیمت این همین ماشینی که امروز نشونمون دادی با همین جزئیات الان چقدره؟ امروز 4300 با ماشینش. با ماشین امروز 4300. یعنی کسی ماشینو بخره 1,600 ازش کم میشه. شما 2,700 ازش چقدر میشه؟ هم حدود 2,700 میشه. 2 میلیارد و 700 تومان ازش پول میگیری 2 ماه بعد همینو تحویلش میدی. حالا یه موقع‌هایی معمولا تو دستمون ساخته شدهش رو هم آماده داریم مثل الان به تعداد میتونیم از کارهایی که مثلا 1 ماه جلو هستن هم تحویل بدیم. زودتر از 60 روز زودتر مثلا کارهایی داریم که 1 ماه کارش انجام شده هست. اگه کسی خواست ماشینش رو هم با هم قیمت در واقع بازار باشون میتونه حساب کنه. کاربری این ماشین چیه؟ اتاق مسقف ایزوله. آها مثل یخچال مثلا. یخچال خیلی داستان داره از نظر قانونی چون میگن میره تو کارهای اداره وزارت بهداشت و این داستانا پیچیده میشه ولی اتاق مسقف ایزوله فعلا قبل از کمپر مناسب ترین کاربریه برای این کار. و اتو کمپینگش هم پیگیر هست شرکت انجام بده ولی هنوز نشده. کار شخصی من و ایکس و ایگرگ نیست. این رو گروه بهمن باید تو ریز کاربریاش بیاره بعد ماهای تجهیز کار من و دوستانمون که تجهیز کار هستیم اقدام میکنیم برای در واقع گرفتن استاندارد مثل کار تو ریز کاربریشون آورده بودن کافی بود کارهای ما استاندارد باشه تا بتونیم بعد از طی مراحل قانونیش کاربری اتو کمپینگ رو بگیریم. باز هم اینا جوری طراحی شده در واقع جوری کار شده که اگر فردا روزی گروه بهمن اومد گفت آقا تو ریز کاربری اتو کمپینگ رو آوردیم ما میتونیم برای همه این اتو کمپینگ هایی که ساختیم این فورسا تماما تقاضای کاربری اتو کمپینگ بدیم و مراحلش طی بشه. تا اون روز ظرفیت حمل مسافر این ماشین چقدر؟ 2 نفر. 2 نفر تو کارتش زده؟ 2 نفر کارتشه. اوه. در حال حرکت هم که کسی تو قسمت کمپر نباید باشه. قانونا نباید باشه. مثل خیلی کارهای دیگه که فعلا تو کمپر سواری ایران ما داستانهاش رو
داریم. قانونا فیات دوکاتا نباید کمپر بشود، قانونا فلان ماشین نباید کمپر بشود. اینجوری بخوایم حساب کنیم 99% کمپرهای ایران غیر قانونی هستند. مثلا همین. پدر خود من ماشینش کاربریش مینیبوسه ولی داره سالهاست به عنوان کمپر استفاده میکنه. اینا هستش ولی قانونی نیست. قانونی نیست ولی داره قانونش جا میفته که خود من هم حالا هم هیوندا داشتم که خب هم شما دیده بودین هم بچه‌ها قبلا لوتوس رو داشتیم، توی کارتشون ماشین 4 نفر بود، کامیونت بود، 2 نفر اجازه داشتن عقب بشینن. ولی این ماشین اگر بیاد بره به اتو کمپینگ برسه، عقب با داشتن کمربند ایمنی 2 نفر مجاز هستن که بشینن اگر اتو کمپینگ بشود کاربریش. نشه فعلا همین 2 نفره. با همین کاربری 2 نفر ما 4 نفره ترکیه رفتیم اومدیم، توی مرز و در واقع تو مراحل اداری و قانونیش مشکلی پیش نیومده برامون. ولی اگر یک نفر جلوی ما رو بگیره، خب طبق قانون اگه یه پلیس بد اخلاق بیاد جلو و بخواد سلیقه‌ای برخورد کنه یا اصلا با قیافت حال نکنه، اصلا قانونی میتونه جلو تو بخواد راه قانونی رو طی کنه، میتونه جلوی منو بگیره. ولی امتیازی که فورس داره نسبت به اون دوکاتایی که فرمودیم، فورس نه هر کامیونتی، بدترین شرایط، بدترین پلیس بخوره به پست من با این ماشین بگه آقا کاربریش رو باز کن، 4 تا پیچه با چند ساعت وقت باز میکنم، ماشینم رو آزاد میکنم، میارم بیرون. این پروژه سر جاش هست. ولی اگر بخوایم از توی فیات دوکاتو واقعا قانونی برخورد کنیم، بکنیم بریزیم بیرون، یعنی همه چی نابود شده. چون میدونی بعضی وقتا پلیس ماشین رو میگیره میبره پارکینگ، میگه باید توی پارکینگ ماشین رو به حالت استاندارد برگردونی بیای. حالا فکر کن مثلا کمپر شده، حموم، دستشویی، آشپزخونه، اینا رو باید بکنی، صندلی مینیبوس بذاری توش، بیچاره میشی. هیچ یه بخاری درجه باید بزنی زیر بغل تو بیای بیرون. یعنی واقعا هیچ کدومش دیگه برای دوباره نصب کردن قابل استفاده نیست. یه چیز خیلی خیلی حیف میشه ماجرا. ولی روی این مدل کامیونت ها امتیازی که دارن و یه خورده آدم با دلگرمی راحت‌تر میتونه طرفشون بره، اینه که تو بدترین شرایط باید شما این 6 تا پیچ رو باز کنین، اتصالات مخزن و برق ازش جدا کنین، با جرثقیل بذارین کنار، بگین آقا برگشت به حالت قبلیش. این اتفاقی هست که تو بدترین شرایط میفته برای کامیونت. ولی تا اون روز من پیشنهادم اینه که اگر دو نفر و یه بچه بیشتر هستید سراغ این کامیونت نیاید، یه خورده صبر کنید کارهای قانونیش انجام بشه، بعد تشریف بیارید. احمد آقا مرسی از وقتی که گذاشتی. سلامت باشین. شماره تلفنتو بگو اگه کسی بخواد باهات ارتباط برقرار کنه چطوری باید این کار بکنه؟ 112 49 49 551. آدرس پیجشون هم که اونجا تو این کمپر. اسم این برند خودم گذاشتم. لوگوش هم شما زحمت کشیدی برامون. خیلی دوستت دارم. مرسی از وقتی که گذاشتی. موفق باشید. خداحافظ. سلام. مرسی از شما که این ویدیو رو نگاه کردید دوستان. Rolling out of Tehran city streets, Force F-38 is all you need.